इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा عمو یه خورده نه، فشارتون خیلی بالاست. آره. چتون شده؟ شما استرس چیو دارین؟ همه چی خوبه؟ عمو اگه مشکلی هست میتونید با هم حرف بزنید. عمو شما خوبید؟ چیه؟ دارو نه دارو نه، ما باید بیمارستان بریم پیش دکتر. عمو پاشید باید بریم پیش دکتر. باید دکتر بهتون دارو بده لطفاً. اگه بخواید میتونید به رومیسا از گوشی من زنگ بزنید و بگید که با منید. نه بهش نیازی نیست. اون کلید داره میتونه خونه بره. الکی نگران میشه. این کلینیک نزدیک بریم قبل از اونا خونه برسیم. اینا وقت سرما خوردنم بود. سردتون نیست؟ راستی مامان، چرا خاله طاهره اعصابش خورد شد وقتی خبر ازدواجمون رو شنید؟ به این دلیل که آرزو داشت تو رو برای برادر شوهر کوچیکش بگیره. چی؟ اون ویلگرد با من ازدواج کنه؟ مامان اون با موتورش 24 ساعته ویل میکرده و من یه بار دیدمش سیگار میکشید اون ته کوچه یواشکی. میدونم. یالا برگردیم. چی کار میکنی رومی؟ وای مامان برای اون عوضی میخواست منو خواستگاری کنه، برم حسابشو بذارم که دختر چرا مسخره بازی در میاری؟ بریم خونه. بابات منتظر شام، زودتر بریم. به حسابشون میرسم مامان. ماما بابا توی اتاقش نیست. سرویس بهداشتی هم نیست. کجا رفته؟ بهش زنگ بزن ببین کجاست. تو چی کار میکنی؟ دنبال ردی رژ لبم. چی؟ 2 لیوان اینجاست. منش چی میتونه باشه؟ اینجا یکی اومده بوده، تازه هم اومده بوده و بابا براش چایی درست کرده. مامان اگه اینجا رد رژ لب پیدا کنم به این معناست که وقتتون تموم شده. وسایلتون رو جمع کنید و از این خونه برید. رومی چرت نگو، بابا گوشیشو جواب نمیده. خب تو هم همیشه گوشیتو جواب نمیدی. نگرانی نداره. بازم زنگ بزن. حداقل اینو میدونیم که تنها نرفته و یکی کنارشه. نگران نباشید بابا. منم میرم آشپزخونه تحقیقات کنم.
پسرم به نظرم خانم اومدن. بهشون نگو که کلینیک رفته بودیم و فشار خونم بالا بود. لطفاً. سلام علیکم. سلام علیکم خاله. علیک سلام. به سلامتی از مالوتی برگشتین. بله. شما دوتا کجا رفته بودید؟ جایی نرفتیم. فقط رفتیم یه دور با ماشین بزنیم. دروغ میگم. رفته بودیم پیش دکتر. فشار خونشون خیلی بالاست. دکتر گفت که خیلی استرس داره. بابا صدیقی واقعا شورشو در آوردی. آدم یه زنگ میزنه که حالم بد شده. مگه ما یه شهر دیگه رفته بودیم؟ اما نه خیر، شما اصلا به فکر ما نیستید مگه نه؟ زندگی برای شما مسخره بازیه. اصلا استراحت نمی کنید، بیماریتون رو جدی نمیگیرید، از اون ورم به ما دروغ میگید. و شما از قیافه که خیلی عاقل به نظر میرسید نمیتونید این خبر بدید؟ ببخشید من؟ آره شما. امروز واضح همه چی رو به من بگید که شما چی میخواید؟ شما چی میخواید؟ دخترم. خب عمو من دیگه میرم. دارم ازتون سوال میپرسم. برو بدرقش کن. برو. رومی یه خورده مراعات دور و بر تو بکن. جلوی حمزه دیوونه بازی تو شروع کردی، الان فکر میکنه که تو چقدر زبون درازی. هر چی میخواد فکر کنه برام مهم نیست. اگه میخواین گیر بدید به ایشون گیر بدید. دخترم حرفمو. اصلا نمیفهمه. به آدمی که باید گیر بده گیر نمیده. راستش خودم خیلی بهم کمک میکنه. امروز یه فرصت خوب گیر آوردم به عمو خدمت کنم. تو اگه بخوای میتونی ازم تشکر کنی. چون توی این جنگ خیلی تظاهر به مهربونی کردم. در پشت سرت ببند. اول اینکه درست با هم صحبت کن. دوم اینکه اگه بخوای میتونی یه کاری بکنی. میدونم نمیتونی، ولی هر کاری دوست داری انجام بده. حوصله‌ام سر رفت انقدر نقش بازی کردم. وای خدا. مامان فاتحه تک پسرتو بخون. بیچاره قربونی خانواده همسرش میشه. زویا، قبل از حرف زدن فکر کن که داری چی میگی. مگه دروغ میگم مامان؟ اینجا یه لیوان آب برای خودش نمیریزه، رفته اونجا چایی دم کرده. خیلی عالی. چون ازم بزرگتر بود زویا. به نظرت درست بود برای من چای دم بکنه؟ خیلی کار خوبی کردی، آفرین. باید همین کارو میکردی. خب اینو برش کن، به من بگو. ببینم حالشون خیلی که بد نیست. نه دکتر گفت که چیزی برای نگرانی نیست، فقط اینکه نباید خیلی استرس داشته باشه. حالا برای چی میخندی؟ نه مامان، فقط یهو یادم افتاد که ایشون آخرین بار کی شما رو بابا رو پیش دکتر برده؟ عزیزم، ما تو رو برای چی توی این خونه بزرگ کردیم؟ آره راست میگی. من تنها فرزندشونم. در ضمن مامان میخواستم بگم اگه بهشون زنگ بزنی و حالشون رو بپرسی
بد نیست. به به، چقدر با ملاحظه ای، چقدر دوماد خوبی هستی، قربونت برم من. زویا، وای مامان چیه؟ چند دقیقه داشتم اذیتش میکردم. نیازی نیست به من نزدیک بشی. نه باید برام یه قهوه خوشمزه درست کنی. یس داداش قهرمان من. مامان حواستون به این باشه و داروهاشو به موقع بدید. من رفتم. باشه، تو لیوان آبو بیار لطفاً. ساکت شو. ببخشی خیلی بامزه بود. این روزا خیلی پرحرف شدی. آره. با من قهرید. بابا از اینجا برو. هنوز ازت عصبانیم. ببخشید دخترم، من اشتباه کردم. منو ببخشید. نکنه میخواید با قهر از این خونه برید. لازم نیست گول این حرفای احساساتیشو بخوری. و شما این فکر رو از سرتون بیرون کنید که کسی از اینجا قراره بره، چون ما عروسی نداریم. هانا دخترم تو نصیحتش کن. بابا خوب راست میگه. ما چجوری توی این وضع ولتون کنیم و بریم؟ حالم خوبه دخترم، من هیچیم نشده. دخترای من عروسیشونه. فقط یه خورده کار کردم چون مسئولیت منه. یه ذره استرس که مشکل ایجاد نمیکنه، فشارم بالا پایین میره. صبر منو لبریز نکنید بابا. شما از چی استرس دارید؟ همسه آدمی بدی یا داداش از این مشکلی دارید؟ نه خیر دخترم، به هیچ وجه. ماشاءالله هر دوتا دومادم برای من پسر شدن. من هیچ شکایتی ازشون ندارم. پس راحت باشید دیگه. من نمیتونم با استرس خونه یه شوهر برم که مراقب سلامتیتون هستید یا نه؟ باشه. دارید میخندید؟ مگه من شوخی دارم؟ سلامتیتون براتون شوخیه؟ تو یه چیزی بهش باشه بگو. دخترم، بیا اینجا. بیا بشین. بهتون قول میدم مواظب سلامتیم هستم. اگه نباشید من میدونم با شما. وقتی شما دوتا توی خونه خودتون خوشحال باشید، اون وقت منم کاملا خوب میشم. من نمیخوام برم. بیا دخترم. کی این وقت صبح مرده؟ رومی جان منم. شما کی هستید؟ من سمن، مامان حمزه. بله؟ بله خاله. حالتون چطوره؟ فکر کنم مزاحمت شدم دخترم. تو خواب بودی نه؟ نه خیر، من خواب نبودم. شما چطورید؟ حالتون خوبه؟ اتفاقی افتاده؟ رومیسو جان، میخواستم حال پدرت رو بپرسم. الان حالشون بهتره؟ بله خاله. خاله بابام کاملا خوبه. از قبلم بهتره. این که خبر خیلی خوبیه. راستی کیک چطور بود؟
کیک؟ همونی که دیروز حمزه برات آورد. خودم پخته بودم. آهان. آره خاله خیلی خوشمزه بود. خیلی خوشمزه بود. گاهی پیش میاد که بعضیا آناناسش رو زیاد اضافه میکنن، گاهی هم کم اضافه میکنن، اما شما همه چی رو به اندازه ریخته بودید. عالی بود. حتما پختن کیک رو به منم یاد بدید. خیلی خوب بود. آره چرا که نه. حتما به مامان بابات سلام منو برسون. چشم خاله. خداحافظ. کیک؟ کدوم کیک؟ تموم شد دخترم. بله مامان، کم مونده. صبح بخیر. بابا صدیقی کجاست؟ صبح بخیر. رفته نماز جماعت. امروز صبح ساعت 2 بیدار شدم. اصلا نفهمیدم. بعد از ظهره. آهان همون. در ضمن خانواده شوهرم کیک فرستاده بودن. کجاست؟ چرا بهم نگفتید؟ خانواده شوهره؟ آره. آهان اون کیک توی یخچاله حمزه آورده بود. حداقل بهم میگفتید دیگه. واقعا که نه. به من بگید این دروغه. مگه چی شده؟ بگید که این دروغه. بگید که این شکلاتی نیست بلکه آناناسیه. دختر مگه نمیبینی که این شکلاتیه یا آناناسیه؟ آره میتونم ببینم. چرا اینجوری بهش زل زدی دختر؟ بدبخت شدم مامان. آبروم رفت. چرا داری چرت و پرت میگی رومی؟ من که حرفای این دختر رو نمیفهمم. به خواهرت کمک کن و به کارای خونه برس. فردا از خونه داماد وسایل عروسی رو میارن. بگید امروز بیان. فردا کار داریم. تو دیوونه شدی؟ چطوری بگم؟ خب من میگم. رومی به کی زنگ میزنی؟ به مادر شوهرم. سلام علیکم خاله. علیک سلام. راستش خاله برای من سوء تفاهم پیش اومده بود. در واقع خانواده شوهر حنا هم دیروز کیک فرستاده بودن و اون کیک آناناسی بوده. واسه همین من فکر کردم شما فرستادید، اما حالا دیدم شما کیک شکلاتی فرستادید. خیلی خوشمزه است. همین الان خوردم. نوش جونت. راستش خاله میخواستم یه چیزی بگم، البته اگه بهتون بر نمیخوره. آره بگو موضوع چیه؟ خاله میتونید وسایل عروسی رو امروز بیارید؟ خب در واقع من و حنا میخوایم برای بابامون خرید کنیم. خب داشتم فکر میکردم فردا رو با خانواده‌ام وقت بگذرونم. باشه ما همین امروز میایم، اصلا مشکلی نیست. باشه ممنون. خدا نگهدار. خداحافظ. همینقدر بود. تموم شد رفت. من که با مادر شوهرم حرف زدم، شما با مادر شوهر ایشون حرف بزنید. امروز که اون اومدن جلوشون سودی ندیدا. از این کیکی خورده بخورین تا فکر کنن من خوردم و بهشون بر نخوره. خب درسته؟ من رفتم. پسرم، الان با نرفتنت به شرکت چه فرقی کرد؟ تو توی خونه داری کارهای شرکت رو انجام میدی.
خب توی خونه کاری نداشتم، منم گفتم که به کار این شرکت برسم. باشه حالا حاضر شو تا وایسایلای حنا رو ببریم. اما گفتین که فردا قراره بریم. آره قرار بود فردا بریم، اما مادر زنت تماس گرفته بود. فردا یه خورده سرشون شلوغه. مگه چه کاری دارن که برنامه رو کنسل کردن؟ و اگه کنسل میکردن خب چرا از اول نگفتن؟ خب الان گفتن قرار بود فردا بریم، در عوض امروز میریم. مگه چه مشکلی داره؟ موضوع مشکلش نیست، بلکه من اصوله. اصولتو نمیفهمم. خوب گوش کن چی میگم. اونا به من دستور ندادن، بلکه ازم پرسیدن امروز وقت دارین؟ منم گفتم آره. واسه همین امروز میریم پسرم. سر این مسائل قد بودن فایده‌ای نداره. یلا پاشو حاضر شو، ما همین امروز میریم. منتظرتم. وای دختر، بقیه چیزش یه طرف، اما پسر خیلی خوش سلیقه است. زویه گفت حمزه فرستاده. ببین حالا من یه امتحانش کنم. این چیه؟ امروز جشن تولد خواهر کوچیکمه. خواستم بهش هدیه بدم. خیلی قشنگه. واقعا امروز تولدشه؟ معلومه که نه. تولدت مبارک حنا. حمزه این خیلی گرونه. من نمیتونم بگیرمش. اما تو میدونی عشق زندگیم چقدر برام با ارزشه. اگه عشقمو نداشتم چی کار میکردم؟ واقعا که من بهت میگم چی کار میکردی. جای من یکی دیگه میبود و تو این هدیه رو به اون میدادی. جای تو رو هیچکی نمیتونه بگیره. اسمت توی قلبم حک شده. چطوری اینقدر مطمئنی؟ نه تنها با اطمینان میگم، بلکه با واقعیت زندگی میکنم. و اگه اینطور نشد چی؟ زندگی رو بیخیال میشم. تو دیوونه ای؟ آره دیوونم. حالا نگهش دار. باشه یه کاری کن. اگه توی تقدیر هم باشیم اینو روز عروسی به هم هدیه بده. ببین این امانت من پیش توه، درسته؟ خب اون روز به هم برش کرد. خیلی قشنگه. تو هم ببین چطوره. ببین قشنگ به نظر میرسه نه؟ قشنگه. یعنی تو تعریفم خصاصت میکنی؟ فقط قشنگه؟ خیلی قشنگه. ممنون. عالی ترینش رو پیدا کردیم. 2 ساعت فقط همه پاساش رو دنبالش گشتیم. حالا یه بار ببینیدش. وای دخترم چه نیازی بود اینو بخری؟ بابا همه زحماتمو هدر میدی یا؟ بابا موضوع نیازش نیست.
ما با علاقه براتون خریدیم. و اگه میخواین دلمون رو نشکنید پس اینو روز عروسیمون بپوشید. یه وقت نشه توی کمد بذارید و سالها توی کمد خاک بخوره ها. این عادتشه مگه نه؟ پس فقط برای باباتون خرید کردین. فراموش کردین یه مامانم توی این خونه داریم. من میدونستم که قرار این تنه رو بشنوم. برای شما لباس خریدیم تا شما به وسایل بابا صدیقیم دست نزنید. وا چرا به وسایلش دست بزنم؟ وسایل اون به درد من نمیخوره. مامان داره اذیتتون میکنه. دخترم این از وقتی به دنیا اومده اذیتم میکنه. باشه درسته. فردا دارم از این خونه میرم. دیگه کسی تو این خونه نیست که اذیتتون بکنه. مامان گریه نکن. باشه گریه نکنید. برای شما لباس خریدم. چه خبره بابا صدیقی؟ سلام علیکم. سلام علیکم. دخترم باید اونجا بشینی. اینجا چی کار می‌کنی؟ بابا حوصلم سر رفت از بس اونجا نشستم. سلام علیکم. اما دخترم درست نیست اینجا. علیکم وایسی. سلام. چی درست نیست؟ چقدر قشنگ شده. رومی خجالت بکش دخترم. شما هم باهاش. بله برو دخترم برو بشین دارم. یالا بیا داخل. برو بابا عزیزم. صدیقی این زن رو نصیحت کنید. به خاطر محبتم نسبت بهش لباس عروسیشو پوشیدم. اما این دشمنم شده. دیگه با شما حرفی نمیزنم. بذار هر کاری که دلش میخواد انجام بده. آقا ویس مردم حرف در میارن. بذار حرف بزنه. سلام علیکم. خوش اومدید. میدونی بزرگترین دلیل ترسم چیه؟ این رفتارای تو. من میتونم جلوی همه مردم اسم تو داد بزنم. ماشاءالله که هر دوتا دخترتون خیلی خوبه. اما ما میخوایم که حنا دخترتون عروسمون بشه. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیستم. دخترم اونقدر به هم اعتماد داره که هانا چرا درست حرف نمیزنی؟ من براش تصمیم اشتباهی نمیگیرم. امروز یا فردا اون همه واقعیت رو میفهم. حمزه نباید چیزی بگم. هیچ کس اون موضوع دخالت نکنه. این موضوع بین من و اینه. و من فقط ازتون یه خواهش دارم. پشت این چهره مظلوم یه شیطان فریب کاره. آبروی منو حفظ کن. این اعتماد و اطمینانم یه طرفه که نیست. وقتی به هوش بیاد زندگی مرا جهنم. ما اومدیم دخترتون رو برای پسرمون خواستگاری کنیم. اما این ممکن نیست چون هانا دخترم عقد کرده. خواستگاری هانا بلکه خواستگاری رومیسا. این چه نمایشیه؟ من نمیذارم رومی با تو ازدواج کنه. وای خدا چه حوصله‌ای داری که ساعت اینجا نشستی. وای خدا من که نتونستم بشینم. رفتم با همه مهمونا حرف زدم اما مامانو که دیدی نذاش اونجا خوش بگذرونم. وای خدا هر وقت منو میبینه به هم گیر میده.
شده؟ از الان گریه رو شروع کردی؟ هنوز موقع خدافزی نرسیده. همه چی عوض میشه رو. همه چی. خونم، رابطم، تا چند ساعت دیگه ما توی یه دنیای جدید میریم با آدمای جدید. من میترسم. یه جوری حس میکنم انگار از من پناهگاه امنمو میگیرن. خونه مامان بابا، میدونی اون 4 دیواری که توش امنیت رو احساس میکردم. من میدونم که هیچی جای این خونه رو نمیتونه بگیره، هیچ چیزی. و واقعیت اینه تا چند ساعت دیگه همه چی عوض میشه. اما یه پیوندی هست که هر اتفاق بیفته بازم کسی نمیتونه عوضش کنه. اونم پیوند من و توه. هر اتفاقی بیفته ما دوتا کنار همدیگه برای قوی کردن همدیگه. چرا نگرانی؟ ها؟ البته بدون که تو خیلی مزخرفی. اما من اینو میدونم که تو منو خیلی دوست داری. رومی، من حتی ادعای دوست داشتنتم نمیتونم بکنم. نیازی هم نیست، چون من میدونم که چقدر منو دوست داری. ببین الان چی میگم؟ اگه یه ذره دیگه منو احساساتی کردی پس منم گریه میکنم، و اگه منم گریه کردم اون وقت میبینی چه قشقرقی توی این خونه برپا میشه. خودت منو میشناسی دیگه. آره خوب، اشکاتو بکن. هانا، آقای داماد با فامیلاش اومد. داری میای؟ مهمونام اومدن. باشه میای. باشه. دیگه اشکاتو بکن، داره آرایشت خراب میشه. پاشو دیگه.
از صبح داشتی حاضر می شدی، حتما خسته شدی. بگذاریم. خواستم یه خبریو بهت بدم. یه دونه دوماد میاد، اونم فقط دنبال تو. دنبال رومینه. حمزه इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ